داداشوک ببره یه ماهی بگیریم. ماهی سویه و دو سو چهار و پنج تا. سلام پدر بزرگ. ببخشید پدر بزرگ. خوبی سلامتی؟ بده من چی کمکت میارم. دست درد نکنه. سر شما در نکنه پدر بزرگ. داداشوک ببره یه ماهی بگیریم.
خسته نباشی پدر بزرگ. سلامت باشی. مخموری نکردی تو.
عمره 16 عضلات عمره 16 سوي كيلو بس خلاص وهي الدور بروم او
خدا را شکر یه محیط خوب یه زیر پرچم بکنیم شما بابو نوش جان پدر بزرگ، دست شما در نکنه. عجب ماهی گرفتی پدر بزرگ. خدا را شکر. نوش جان پدر بزرگ، بفرما شما راحت باشید. Da chove, foi bem ao bonoto, prende o monte, leva o grosso da chegou. Chove,
Merci, au revoir. Au niveau de la cimetière. اومد باهی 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 ماشاءالله ما باهی شوقی بشور من خلاص باهی باهی ماشاءالله سویه و دو سو چهار و پنج تا ماشاءالله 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 پنج تا باهی جناب تو پنج تا
باش پدر بزرگ.